امشب در 24 رمزگشایی از آتشبس 2 هفته‌ای آمریکا و جمهوری اسلامی. تأکید کاخ سفید بر تعطیلی کامل غنیسازی تهران و خروج اورانیوم غنی شده از ایران. لویت میگه طرح 10 ماده‌ای جمهوری اسلامی همون ابتدا کنار گذاشته شده. قالیباف گفته طرح 10 ماده‌ای همین حالا نقض شده و آتشبس و مذاکره غیر منطقیه. ضرباتی که در تنها 40 روز بر پیکر جمهوری اسلامی وارد شد بی سابقه بوده. پیام شاهزاده رضا پهلوی در مورد آتشبس. او گفته جمهوری اسلامی برای پذیرش تسلیم کامل به پای میز مذاکره کشانده شده. و گزارش ویژه ایران اینترنشنال از کشته شدن 52 مقام ارشد جمهوری اسلامی در حملات اسرائیل و آمریکا. ارائه جزئیاتی از ضربات سنگین به ساختار فرماندهی سپاه و تضعیف شبکه تصمیم گیری. از استودیوی ایران اینترنشنال این 24 است با فرداد فرهزاد. این یک خبر فوری است. بینندگان ایران اینترنشنال در ایران و سراسر جهان سلام و وقت بخیر. برنامه رو با خبری فوری شروع می‌کنیم. محمد باقر قالیباف رئیس مجلس ایران لحظاتی پیش در شبکه اجتماعی اکسش پیامی منتشر کرده و گفته بی‌اعتمادی عمیق و تاریخی ما نسبت به ایالات متحده ریشه در نقص‌های مکرر این کشور از جمله در تعهداتش داره، الگویی که متاسفانه بار دیگه به گفته او تکرار شده. رئیس مجلس جمهوری اسلامی گفته که ایالات متحده در 3 بند به طرح پیشنهادی 10 ماده‌ای جمهوری اسلامی خیانت کرده و اون رو نقض کرده و گفته که در چنین شرایطی آتشبس 2 جانبه یا انجام مذاکرات غیر منطقیه. دقایق پیش سخنگوی کاخ سفید هم با اشاره به آتشبس با جمهوری اسلامی گفت با نزدیک شدن ضرب العجل تهران طرحی معقول‌تر و کاملا متفاوت با آمریکا ارائه کرده که در نهایت رئیس جمهوری آمریکا هم اون رو پذیرفته. کارولین لویت با تاکید بر اینکه هیچ گونه غنیسازی اورانیوم در ایران انجام نمیشه گفته ایران موافقت کرده تنگه هرمز رو باز نگه داره. به گفته لویت طرح 10 ماده‌ای ایران از نظر ایالات متحده اساساً غیر قابل قبول بوده و کاملا کنار گذاشته شده. او گفته ایران تمایلش رو برای تحویل اورانیوم غنی شده نشون داده. میتونم اعلام کنم که رئیس جمهور ترامپ تیم مذاکره کننده خودش رو به رهبری معاون رئیس جمهور جی دی ونس و به همراه ویتکاف و کوشنر برای گفتگوها این آخر هفته به اسلام آباد اعزام میکنه. اولین دور این مذاکرات صبح شنبه به وقت محلی برگزار خواهد شد و ما منتظر این دیدارهای حضوری هستیم. خبرنگارمون سمیرا قرایی از کاخ سفید به ما پیوسته. سمیرا، کاملا در تناقض هست حرفای خانم لویت با آنچه که در دقایق گذشته محمد باقر قالیباف منتشر کرده. همینطوره و اساساً این بحث 10 شرط جمهوری اسلامی و بعد واکنش‌هایی که خود آقای ترامپ نشون داد و CNN گفت که داره این اخبار جعلی رو پراکنده میکنه و اینها دارن اینها رو منتشر میکنن، از یک وبسایت در نیجریه اینها رو برداشتن. همه اینها خیلی مسئله بود از صبح اینجا و روشن نبود که اون 15 نکته‌ای که ایالات متحده در اختیار جمهوری اسلامی قرار داده اون چه هست، بعد این 10 شرط چه هست، بعد آیا شروطی بوده که ایالات متحده بهش بله رو گفته و بعد قراره که برن اون 15 مورد ایالات متحده رو بررسی بکنن یا نه. اینا همه واقعا محل شک و شبهه بود تا این نوشته‌ای که الان آقای قالیباف همین الان منتشر کرد. این تا یه حدودی میتونه این معما رو باز بکنه و به نظر میرسه که اون 10 موردی که جمهوری اسلامی در اختیار دولت ایالات متحده قرار داده با توجه به بیانیه آقای قالیباف اگر اون رو مبنا قرار بدیم و معتبر، تا یه حدودی بندهای اون معتبر بوده، از جمله بند مشخصا مربوط به غنیسازی. جمهوری اسلامی در اون 10 شرطی که برای ایالات متحده فرستاده گفته من حق غنیسازی دارم و غنیسازی رو به هیچ عنوان کنار نخواهم گذاشت. آقای ترامپ بدتر اینها رو رد کرد، گفت اینها غنیسازی رو کنار خواهند گذاشت. حتی گفت خودش، خانم لویت هم گفت، آقای هکست وزیر جنگ هم امروز صبح گفت که اون اورانیوم غنیسازی شده مدفون رو هم جمهوری اسلامی قرار هست که بیاره بده به ایالات متحده، که اگر ندن ما ابزاری داریم که اونها رو میریم خودمون برمی‌داریم. این هم باز یک بحثیه. ولی خود غنیسازی رو الان آقای قالیباف میگه که انکار کردن حق غنیسازی رو. این یکی از موارده، به گفته آقای قالیباف بند 6 اون 10 شرطه که اینها آمدن این رو انکار کردن. 2 مورد دیگه، یکی ورود یک پهپاد هست به آسمان ایران در اطراف استان فارس. آقای قالیباف داره میگه این هم باز ناقض اون آتشبسی هست که ارائه شده و ناقض اون بحث
بحث 10 شرطی است که ما مطرح کردیم که دیگه هیچ شیء وارد آسمان ما نشه و بحث آخرم لبنانه که این هم از شب گذشته بسیار مسئله بود. فرداد بحث لبنان که آیا لبنان هم شامل این آتش بس میشه یا نه. وقتی که شهباز شریف از پاکستان آمد اون نوشته در توییت منتشر کرد در توییتر، گفت که تمامی نقاط درگیر در جنگ باید شامل آتش بس بشه. بعدتر دفتر نخست وزیر اسرائیل گفت این لبنان رو شامل نمیشه. آقای ترامپ امروز همین رو گفت و الان رسیدیم به جایی که آقای قالیباف این سه مسئله رو داره مطرح میکنه و میگه به این ترتیب مذاکره و آتش بس پیش از شروع مذاکرات از اساس غیر منطقی و غیر عاقلانه به نظر میرسه. اما برگردم به کنفرانس خبری که اینجا دقایقی پیش تمام شد، بخشی از صحبت خانم لویچ خودت بهش اشاره کردی راجع به این بحث غنیسازی و بیرون آوردن اون اورانیوم غنیسازی شده. بریم بخشی از صحبت خانم لویچ رو بشنویم. This is on the top of the priority list for the president. موضوع اورانیوم غنی شده در صدر فهرست اولویت‌های رئیس جمهور و تیم مذاکره کننده او در دور بعدی گفتگوهاست. همانطور که در ابتدا گفتم این یک خط قرمزه که رئیس جمهور از اون عقب نشینی نمی‌کنه و متعهده که این موضوع حتما اجرا بشه. ما امیدواریم این کار از طریق دیپلماسی انجام بشه. ایرانی‌ها گفتن که به ما تحویلش میدن. فرداد ایالات متحده دنبال این اورانیوم غنیسازی شده 60% هست در اطراف اصفهان و نتنز و به نظر میرسه که اون همچنان محل بحث غنیسازی رو هم راجبش صحبت کردیم. اینها حل نشده. بحث تنگه هرمز هم همچنان به نظر میرسه که حل نشده، باقی مونده باشه. الان وال استریت ژورنال میگه که جمهوری اسلامی گفته که همچنان یه تعداد محدودی رو اجازه میدم که از تنگه عبور بکنن و عوارض هم دریافت میکنم. الان خانم لوی در کنفرانس خبری میگه که عوارض جزو محدودیت هاست و آقای ترامپ گفته که محدودیت نباید وجود داشته باشه و بعد به شکل فوری تنگ هرمز باز بشه و اخبار متناقضی به گوش میرسه. وبسایت خبری فاکس، تلویزیون فاکس اعلام کرده که مستقلاً این خبر رو داده که ترددهایی در تنگه هرمز انجام شده، اما اخبار دیگری داره میرسه که برخی از تانکرها پیام‌های هشدار از سمت سپاه پاسداران دریافت کردن. اون هم خیلی روشن نیست و فراموش نکنیم که مجموعه این آتش بس و اونچه که آقای ترامپ در سر داره یک شرط اساسی داشت و اون شرط اساسی باز شدن فوری و بدون محدودیت تنگه هرمز بود که اون رو هم بعد ببینیم چه اتفاقی میفته. الان این نوشته که آقای قالیباف منتشر کرده بسیار حائز اهمیت هست و ممکنه که سرنوشت مذاکراتی که پیش رو داریم رو تغییر بده. قرار بود که مذاکرات جمعه در اسلام آباد برگزار بشه. قرار بود، منظورم این هست که پاکستان چون این صحبتی رو کرده بود یا از سمت جمهوری اسلامی شنیدیم. الان ایالات متحده میگه شنبه است. شنبه صبح قرار هست که آقای ونس و آقای ویتکاف و آقای کوشنر به اسلام آباد برن. از اون سمت هم قالیباف گفته میشه که خواهد آمد. روز گذشته رسانه‌ها در داخل ایران گفتن که این گونه نیست، اسم کسی رو نیارید، ممکنه که قالیباف نباشه. عراقچی رو تایید کردند. همه این اخبار الان در حاله از ابهام هست و این بحثی که الان قالیباف آورده و میگه شما هیچی نشده، 3 شرط ما رو رد کردید و مذاکره غیر منطقی است، باید دید که در ساعات آینده این چه تأثیری خواهد گذاشت. خیلی سریع هست این خبر، تازه آمده. مشخصا ما از سمت کاخ سفید یا آقای ترامپ هنوز واکنش رسمی به این داستان نداریم. فرداد شرایط بسیار شکننده است. ممنونم از تو سمیرا قرایی از کاخ سفید با ما. درباره مفاد مذاکرات ایران و آمریکا، دونالد ترامپ در تروت سوشال نوشته بسیاری از توافق‌ها، فهرست‌ها و نامه‌هایی که درباره مذاکرات جمهوری اسلامی و آمریکا منتشر شده از طرف افرادی که هیچ ارتباطی با این مذاکرات ندارند و در بسیاری موارد این افراد فریبکار و شیادن. ترامپ تاکید کرده نکات مهم پشت درهای بسته بررسی میشن. او ساعتی پیش هم گفت هر کشوری که سلاح در اختیار جمهوری اسلامی قرار بده فوراً مشمول تعرفه 50% میشه. آرام حسامی، استاد علوم سیاسی کالج مونتگومری از مریلند با ماست. آقای حسامی، حرفای آقای ترامپ، حرفای خانم لویت رو که میذاریم در کنار پیامی که همین دقایق پیش محمد باقر قالیباف منتشر کرد، چیز مشابهی هم تقریبا عباس عراقچی منتشر کرده که میگه ادامه حملات به لبنان نقض توافق آتش بس هست. به نظر میرسه که این آتش بس رو بسیار شکننده میکنه. شاید شکننده حتی توصیف ناکافی باشه، برای اینکه حتی در ساعت‌های گذشته ما بمباران‌هایی رو در تهران و شهرهای دیگر هم شنیدیم. چقدر واقعا به نظرتون مذاکرات پیش از شروع شکست خورده است؟ والا همیشه همین جوریه. مذاکرات مثلا در این حد و در این مرحله خب شکننده است. دیدید هم بین حماس و اسرائیل هم همین بود.
توی اوکراین هم دیدید با روسیه، اینا غیر عادی نیست، مخصوصا وقتی که متن فارسی یک تفاهم یا توافق با متن انگلیسیش فرق میکنه. بعد این روزا که میدونید سوشال میدیا قبل از هر چیزی این متن‌ها پخش میشه و بعد نظر پردازی شروع میشه. من اینا رو غیر عادی نمیبینم، اما اون صحبته که از کاخ سفید داره بیرون میاد و اون شواهدی که الان با این کنفرانسی که کارولین لاویت داشت مشخصه که یک تیمی و خب در رأسش هم در واقع جدی ونس هست، دارن میرن که مذاکره کنن و با این خبر که شنبه این مذاکرات شروع میشه و من فکر کنم تمام این مواردی که الان زد و نقیض میاد به خاطر نداشتن اطلاعات کافیه از دو طرف و بعد مصرف داخلی. همونجور که میدونید الان بازار نفت 15% قیمت بشکه‌های نفت اومد پایین، بازار بورس آمریکا 3% رشد کرد تو همین مدت از دیشب تا الان. بنابراین این باز شدن تنگه هرمز، یادتون باشه که ما 24 ساعت یا 48 ساعت قبل راجع به این بحث اینجا بود که یک در واقع تمدن رو ما از بین میبریم و نابود میکنیم و الان به اینجا رسیدیم. به نظر من این جزو اون مراحلی که بایستی روندی که بایستی طی کنیم. در گذشته هم داشتیم که ایالات متحده وسط مذاکرات یا در آستانه مذاکرات شروع کرده به حمله به جمهوری اسلامی. الان که به نظر اختلافات خیلی جدی‌تر هم میاد، خانم لویت گفته اصلا لبنان بحثی نیستش که در آتش بس قرار داشته باشه، در صورتی که طرف ایرانی میگه باید لبنان هم باشه. نخست وزیر پاکستان هم در اون پیام اولیه‌اش به لبنان اشاره کرده بود. بندهای دیگری هم هستش که قالیباف میگه آمریکایی‌ها نقض کردن. کم و بیش به نظر تبادل آتش هم در جریان هست. آیا به نظرتون ممکنه این آتش بس شکننده یک عملیات فریب بوده باشه؟ والا این روزا که احتمال همه چی هست، خودتون هم میدونید که همونجوری که گفتید در وسط مذاکره، ولی من فکر میکنم اینجوری که لویت صحبت کرد، اگه یادتون باشه اول صحبت ها گفت اهداف نظامی ایالات متحده آمریکا برآورده شد. خب این یه مدعای بزرگیه و بعد اگه بعد توجه داشته باشید 1 2 3 4 لیست کرد کارهایی که انجام شده. خب به نظر من این واقعیه و اگر پیامی که از کاخ سفید الان داره بیرون میاد برای مخاطبی که الان دنیاست داره صحبت میکنه، در حقیقت این سیگنال یا این نشانه رو داره میده که عملیات نظامی تموم شده است. ما بایستی فقط مسئله مذاکره و تموم کردن مذاکره بلند مدت و برای مسائل اساسی از جمله تحریم‌ها، از جمله اورانیوم غنی شده، اینجوری اگه بهش نگاه کنید اینو ممکنه جزء همون روند صحبت و مذاکره ببینید. ولی همونجوری که گفتید همه اینا خیلی شکننده است. شما یادتون باشه ترامپ گفت من 24 ساعت میتونم جنگ اوکراین رو پایان بدم و الان همونجوری که میدونید هنوز ادامه داره، هنوز آتش بسی هم اتفاق نیفتاده. بنابراین این قائله این داستان دنباله داره. کشورهای دیگری هم درگیر هستند، منافعشون از امارات متحده عربی گرفته تا اسرائیل. چقدر فکر میکنید اصلا یک آتش بس حتی اگر به نتیجه هم برسه امکان دوام داره و کشورهای منطقه حاضر خواهند بود با جمهوری اسلامی که از داخل این جنگ دوام پیدا کرد و بیرون آمده همچنان همزیستی بکنن؟ جالبه امروز نیویورک تایمز یه مقاله مفصل داره راجع به این که نتانیاهو اومد واشنگتن توی فوریه و قانع کرد ترامپ رو که تغییر رژیم امکان پذیره و ترامپ به رغم مخالفاتی که شد، از جمله مخالفاتی که جدی ونس و وزیر امور خارجه و مسئول امنیت ملی یعنی مارکو روبیو گفته بود، تن به این معامله داد که خب ممکنه تغییر رژیم امکان پذیر باشه. من دارم اینجوری میبینم که این مذاکره خب بین ایران اگر بوده، بین ایران و آمریکا بوده و اسرائیل و نتانیاهو اهداف خودشو داره، هم در لبنان هم در جاهای دیگه. بنابراین این آتش بس موقتی یا خیلی اجمالی خیلی شکننده است به خاطر که نتانیاهو میتونه از بین ببره. بنابراین من فکر میکنم آیا ترامپ میتونه نتانیاهو رو قانع کنه که به این آتش بس تن در بده، مخصوصا در مورد لبنان؟ این چیزی که باعث دید.
ممنونم از شما آرام حسامی، استاد علوم سیاسی کالج مونتگومری از مریلند. ساعتی پیش شاهزاده رضا پهلوی در پیامی در مورد آتشبس 2 هفته‌ای گفت اقدامات آمریکا و اسرائیل در 40 روز گذشته طبق خواست مردم ایران بوده و ضرباتی که در این مدت جمهوری اسلامی متحمل شده به گفته او جبران ناپذیره. او حذف علی خامنه‌ای رو دستاوردی تاریخی برای ایرانیان خونده. هم میهنان عزیزم، ملت بزرگ ایران، به همه شما که در این 100 روز برای آزادی و بازپسگیری ایران ایستادید، با فداکاری در برابر گلوله‌ها سینه سپر کردید و در 40 روز گذشته خطر بمباران را به جان خریدید، درود می‌فرستم. میدانم خبر آتشبس 2 هفته‌ای میان جمهوری اسلامی با آمریکا و اسرائیل بسیاری از شما را دلسرد کرده است. اما امروز نه زمان ناامیدی که زمان باور بیشتر به پیروزی است. آنچه در این 40 روز رخ داد دقیقاً در مسیر همان مطالباتی است که ملت ایران از جامعه جهانی خواست و بعد از جانفشانی در خیابان‌های ایران در تظاهرات روز جهانی اقدام در 14 فوریه و 25 بهمن نیز فریاد زد. ضرباتی که در تنها 40 روز بر پیکر جمهوری اسلامی وارد شد بی سابقه بوده و برای این رژیم جبران ناپذیر است. حذف علی خامنه‌ای، قاتل 10,000 ایرانی شجاع، به تنهایی دستاوردی تاریخی برای ملت ماست. حال آنکه بجز او 10 تن از فرماندهان و عاملان اصلی سرکوب در سپاه و بسیج و دستگاه‌های اطلاعاتی رژیم نیز از میان برداشته شدند. هزاران نیروی سرکوب به هلاکت رسیدند. ساختار فرماندهی و کنترل سرکوب فلج شده و فرو پاشیده است. زیرساخت‌های نظامی که نه برای دفاع از ایران بلکه برای صدور تروریسم و بی‌ثباتی ساخته شده بودند نابود شده‌اند. منابع مالی رژیم برای سرکوب در داخل و تروریسم در خارج به شدت کاهش یافته است. جمهوری اسلامی امروز در منطقه و جهان از همیشه منزوی‌تر و منفورتر است. آنچه برای این رژیم باقی مانده تکیه بر مزدوران بیگانه و اقلیتی خونریز و خونشوی است که منافعشان در بقای این رژیم است. رژیمی که در میدان واقعیت شکستی سخت خورده، اما با قطع اینترنت به 90 میلیون ایرانی و از طریق ماشین دروغ پردازیش هنوز ژست پیروزی میگیرد و رجز میخواند. آنها که مدعی بودند هرگز تن به آتش بس نمیدهند، امروز هم رهبر و فرماندهانشان را از دست داده‌اند، هم جنگ را باخته‌اند، هم آتش بس را پذیرفته‌اند و هم به میز مذاکره برای تسلیم کامل کشانده شده‌اند. ما اما از آغاز می‌دانستیم که جمهوری اسلامی تنها با حذف فرماندهی و تضعیف دستگاه سرکوب از طریق حملات هوایی سقوط نمی‌کند. از همین رو بود که در تمام پیام‌هایم به شما تأکید کردم که این ما ملت ایران هستیم که باید ضربه نهایی را به رژیم ضعیف شده وارد و آن را سرنگون کنیم. می‌خواهم بدانید که من وضعیت شما در ایران را بسیار دقیق زیر نظر دارم. می‌دانم که جمهوری اسلامی بسیار تضعیف شده، اما هنوز توانایی سرکوب آن به طور کامل از بین نرفته است. همه هدف من این است که اقدام نهایی برای سرنگون کردن جمهوری اسلامی با کمترین هزینه جانی باشد. جان تک تک شما برای من ارزشمند است. پس از شما می‌خواهم که شکیبا باشید، از خودتان محافظت کنید و با باور به پیروزی و آمادگی کامل در انتظار لحظه تعیین کننده بمانید. در این فاصله من و همه هممیهنانمان در خارج از کشور با تمام توان خواست شما را که پایان دادن به جمهوری اسلامی است فریاد خواهیم زد. ایمان داشته باشید که هیچ نیرویی در جهان توان ایستادن در برابر قدرت یک ملت متحد را ندارد.
جمهوری اسلامی این بار راه گریز و بختی برای بقا ندارد و به دستان پرقدرت شما ملت بزرگ ایران سرنگون خواهد شد. پاینده ایران. علیرضا کیانی، سردبیر نشریه فریدون از واشنگتن با ماست. آقای کیانی، 3 نکته مهم در حرفای شاهزاده رضا پهلوی جلب توجه میکنه. یکی اینکه گفت ما میدونستیم که فقط با حملات هوایی رژیم ساقط نخواهد شد. دوم اینکه گفت هنوز رژیم توان سرکوب داره و سوم اینکه گفت اقدام نهایی باید با کمترین هزینه جانی همراه باشه. چطور اینها رو میشه در کنار هم گذاشت و به یک نتیجه رسید؟ اگر هنوز رژیم توان سرکوب داره چطور میشه با حداقل هزینه جانی اون رو سرنگون کرد؟ دادگاهش به ملت بزرگ ایران برای حذف بسیاری از سرکردگان رژیم از شخص علی خامنه‌ای گرفته تا علی لاریجانی تا رئیس اطلاعات سپاه مجید خادمی تا هزاران نیروی بسیجی و ارذل اوباش دیگه. اون بحث در واقع تاکید ایشون بر اینکه رژیم با حملات هوایی سقوط نمی‌کنه که اصلا بحث بسیار درستی هم از چه لحاظ استراتژیک و روی زمین به اصطلاح و چه لحاظ باور عمیق ایشون با حاکمیت ملی، همون گونه که اصلا ایشون قبلا هم تاکید کرده بودن، گفته بودن سرنوشت نهایی این نبرد نه در آسمان بلکه در زمین به دست ملت ایران رقم میخوره و باز هم تاکید میکنم باور عمیق ایشون به مفهوم حاکمیت ملی را میرسونه جایی که مردم تماشاگر نیستن بلکه عامل اصلی تغییر هستن. با این حال واقع بینی هنوز ایجاب میکنه که خب اذعان بشه توان سرکوب رژیم هنوز به طور کامل از بین نرفته. یک رژیم ایدئولوژیکه و حامیان ایدئولوژیکی داره که تمام زندگی خودشون رو چه از لحاظ در واقع مالی و چه از لحاظ به اصطلاح ذهنی گره زدن به بود این رژیم. از همین رو تأکید ایشون بر کاهش هزینه‌های جانی، پرهیز از اقدامات کتاب داده، اتفاقا بخشی از همون نگاه مسئولانه‌ای که ایشون همیشه به نسبت به ملت ایران حس می‌کردن. ببینید شاهزاده رضا پهلوی پیروزی رو صرفاً در سقوط رژیم نمی‌بینه بلکه در نحوه تحقق اون هم می‌بینه. در این چارچوب اون انتظار برای لحظه تعیین کننده به نظر من از مسئولیت ایشون میاد و به هر حال قطعاً به اقدامی قاطع و سرنوشت‌ساز منجر خواهد شد. من به یاد شما فرداد گرامی خب سوال من اینه چطور به اون مقطع خواهیم رسید؟ یعنی چطور توان سرکوب جمهوری اسلامی کمتر خواهد شد یا توان سرنگونی معترضان بیشتر خواهد شد؟ خب ببینید قطعاً توان نظامی معترضان بیشتر خواهد شد، در این که تردیدی نیست. ببینید ما یک نکته رو بذارید من به یادتون بیارم، این بحث خود شخص در واقع اعلیحضرت اینجا با یک دقت بسیار جالب توجهی از بازه 100 روزه سخن گفتن. یعنی گفتن که این یک نبردیه بین جمهوری اسلامی با ملت ایران. این 40 روز از درگیری رژیم اسلامی با آمریکا و اسرائیل در نگاه کلان صرفاً یک نزاع ژئوپلیتیک و منطقه‌ای و بین‌المللی نیست بلکه امتدادی از همون نبرد هست بین ملت ایران و رژیمی که مشروعیت خودش رو از دست داده. در واقع اسرائیل و امریکا تا وقتی جمهوری اسلامی رو دارن تضعیف میکنن و میزنند نقش مؤتلفان ملت ایران رو دارن. ما هم البته توهم این رو نداریم که امریکایی‌ها به علت منافع ملت ایران ورود کردن، بحث همبرداری منافع است. در این حال میدونیم که دولت امریکا باید بایستی به پایگاه رأی خودش در امریکا منتقدان داخلیش پاسخگو بشه. اما نفس این حرف ایشون که گفتم بازه 100 روزه حرف بسیار دقیقی بود و اگه چنین دیدگاهی داشته باشیم که بخشی از جنگ بین ملت ایران و رژیم اسلامی بوده، این جنگ بین آمریکا و اسرائیل و جمهوری اسلامی دو فایده داره. این که تعیین تکلیف نهایی این مسئله با ملت ایرانه و این که حالا پاسخ به حرف شما نشون میده که روندهای نظامی علیه این رژیم و فشار هرچه بیشتر آمریکا و اسرائیل علیه رژیم برخلاف ظاهر پیچیده‌اش یک در واقع نتیجه ساده داره، این که رژیم هرچه بیشتر تضعیف میشه. در این 40 روز من به یاد شما میارم، حتما خودتون هم البته اشراف دارید، رژیم با ضرباتی وجود شد، ضرباتی مواجه شده که نه تنها بی سابقه بوده، جبران ناپذیره. به شخص علی خامنه‌ای، حذف علی خامنه‌ای، ببینید علی خامنه‌ای صرفا رهبر جمهوری اسلامی نبود، نماد پیوندسازی در درون رژیم بود. حتما اخبار رو خوندید که چه اختلافاتی اکنون بین چهره نظیر احمد وحیدی با مسعود پزشکیان وجود داره. این تنش‌ها رو در اون اختلافات درونی در رژیم رو شخص علی خامنه‌ای مدیریت می‌کرد. الان زنجیره فرماندهی در درون رژیم اسلامی اساساً دچار اختلال شده و در واقع حذف علی خامنه‌ای خودش خیلی از معادلات رو عوض کرده و بهتر از من میدونید
این گونه وضعیت، یعنی حذف اون پیشوا در درون رژیم‌های ایدئولوژیک به مراتب در واقع میشه گفت خطرناکه و به گونه‌ای مقدمه شکست نهایی اونهاست. فقط هم در واقع خامنه‌ای نبوده، در همین جنگ اخیر وقتی من شاد باش میگم به ملت ایران بی علت نیست، علی لاریجانی حذف میشه، آقای کیانی چون وقتمون کم است، پس اگر درست حرفتون متوجه شده باشم دارید میفرمایید که باید منتظر موند که حکومت از داخل اضمحلال پیدا کنه با توجه به اختلافات درونی. قطعا در واقع این دو در راستای همدیگه هستن، یعنی هم این که باید منتظر هرچه بیشتر انتظار که یعنی روند هرچه بیشتر تضعیف رژیم رو داریم می‌بینیم و اون اقدام نهایی که شاهزاده رضا پهلوی گفتن که گفتم زمانش که برسه ایشون برای اون اقدام نهایی به ملت ایران در واقع اون فرمایشات لازم خودشون رو خواهند داشت. ممنونم از شما علیرضا کیانی، سردبیر نشریه فریدون از واشنگتن. نخست وزیر اسرائیل دقایق پیش با اشاره به آتش‌بس گفت هنوز اهدافی برای اسرائیل باقی مونده که این کشور میخواد چه از راه توافق چه از بازسرگیری جنگ به اون برسه. بنیامین نتانیاهو در این حال تاکید کرده اسرائیل در این جنگ به دستاوردهایی رسیده که به گفته او تا همین اواخر کاملا خیالی به نظر میرسیدن. صحبت‌های نتانیاهو در شرایطی که ساعتی پیش اسرائیل حملات گسترده‌ای به مواضع حزب الله در بیروت، بقا و جنوب لبنان انجام داد که به گفته اسرائیل صدها نفر از نیروهای حزب الله هدف قرار گرفتن. در واکنش خبرگزاری فارس میگه در پاسخ به این حمله جمهوری اسلامی در حال جنببندی برای یک اقدام تلافی جویانه است. بن سبتی پژوهشگر ایران و اسرائیل از تل‌آویو به ما پیوسته. آقای سبتی، با توجه به اینکه اسرائیل همچنان داره به لبنان حمله میکنه، ایرانی‌ها هم میگن که نقض توافق اولیه آتش بس هست، چقدر به نظرتون دوام خواهد آورد این آتش بس؟ سلام به شما و بینندگان. ببینید این آتش بس واقعا شکننده هست. ما هر چند دقیقه‌ای در این ساعات آخر میشنویم که ممکنه حمله‌ای بشه، چه از سوی جمهوری اسلامی چه از سوی لبنان، و به همین خاطر واقعا اطمینانی نیست که این آتش بس دوامی داشته باشه حتی تا جمعه که بخوان این اشخاص چه از جمهوری اسلامی و چه از آمریکا با هم ملاقات کنن. هیچ اطمینانی هیچ طرفی به طرف دیگه نداره. من فکر کنم این خیلی هم ربط داره به صحبت شما با مهمان قبلی آقای کیانی که گفتن این رژیم شکننده تر شده و هر کسی به کس دیگه مشکوک هست، چون قبلا هم دعواهای داخلی داشتن و الان اون چسب رژیم از بین رفته. به همین خاطر تا الان در این 40 روز میتونستن اون انرژی خودشون رو صرف جنگ با اسرائیل و با آمریکا بکنن، اما وقتی این آتش بس به وجود میاد، این مسائل داخلی خودشون در رژیم به علاوه اون حد و مرز این آتش بس کجاست؟ آیا اسرائیل میتونه حمله بکنه به لبنان؟ نمیتونه. اسرائیل اینطور تفسیر میکنه و حمایت آمریکا رو هم داره و جمهوری اسلامی فکر میکنه نه، اون بچه دردونه عزیزش حزب الله اون هم باید در آتش بس باشه برای اینکه بتونه به بقای خودش ادامه بده. پس این دو موضوع میتونه باعث بشه دوباره آتش بس واقعا به هم بخوره و ما دوباره شاهد یا درگیری محدود فقط بین اسرائیل و حزب الله باشیم که حمایت جمهوری اسلامی باز اونها رو هم وارد جنگ بکنه، یا اینکه واقعا مستقیما دوباره جمهوری اسلامی وارد کارزار بشه. آقای سبتی، شکی نیست که ایالات متحده و اسرائیل دستاوردهای زیادی روی زمین داشتن، از حذف رهبر جمهوری اسلامی گرفته تا کم کردن توان موشکی جمهوری اسلامی و کشتن بسیاری از فرماندهان سپاه پاسداران. اما اگر جمهوری اسلامی از پس این توافق زنده و سالم بیرون بیاد، چقدر فکر میکنید که در اون تصویر بزرگتر جنگ رو باختن اسرائیلی ها؟ ببینید، ما اینجا داریم فکر میکنیم درباره اینکه مسئله این بقای جمهوری اسلامی جدید که واقعا میشه گفت یک رژیم جدید هست بعد از نابود شدن خامنه‌ای پدر و اومدن مجتبی که اونم سرنوشتش واقعا معلوم نیست و تبدیل شدن رژیم به حکومت نظامی ژنرال‌های سپاه. پس ما حسابمون بر اینه که به هر حال عمر رژیم کم شده. در طول کوتاه مدت، بله، 1 هفته دیگه 2 هفته دیگه مثل این جنگ، شاید 2-3 ماه دیگه اینها طول عمرشون ممکنه باقی خواهد بود و برجا خواهد بود، اما در دراز مدت و حتی من نمیدونم اگر به 1 سال برسه،
چون باز هم به همون بحث قبلی اگر برگردیم، هیچ مسئله‌ای از مسائل مردم ایران حل نشده، هیچ کمبودی درست نشده. برای همین مسائلی که از داخل اینها خودشون به وجود بیارن، اگر الان بخوان مثلا سراغ سرکوب برن و مردم رو سرکوب بکنن، خب این در واقع یک برگ باخت هست برای جمهوری اسلامی و به نفع اسرائیل هست. به خاطر همین عمر این رژیم رو ما به هر حال کوتاه می‌بینیم. اگر باخت رو برای 2 هفته حساب کنیم، خب بله امروز مردم اسرائیل ناراحت بودن، چرا جنگ رو وسطش مثلا ول کردید و خیلی ناراحت بودن. اما اگر یک کم بیشتر صبر کنیم و نگاه کنیم که آیا این رژیمی که خودش چسب خودش رو از دست داده آیا میمونه اونجا، پس ما فکر می‌کنیم که واقعا طول عمر زیادی نخواهد داشت. ممنونم از شما. بن سبتی، پژوهشگر ایران و اسرائیل از تل آویو. با توقف حملات به ایران، وبسایت ایران اینترنشنال همکارم مراد ویسی در گزارش ویژه‌ای به مهمترین فرماندهان کشته شده جمهوری اسلامی در جریان این جنگ پرداخته. اقداماتی که حذف بخش مهمی از لایه‌های عالی فرماندهی نظامی و امنیتی ایران را شامل شده. در این گزارش آمده ضربات وارد شده به ساختار فرماندهی سپاه به حدی جدی بوده که اون رو به مرز فروپاشی رسونده و حتی موجب اختلال در روند تصمیم سازی حاکمیت شده. این گزارش شامل فهرستی از 50 مقام و فرمانده ارشد نظامی، اطلاعاتی و امنیتی جمهوری اسلامی که عمدتاً در عملیات‌های اسرائیل و در مواردی با مشارکت آمریکا کشته شدند. فهرستی که به گفته او تصویری از میزان نفوذ و دقت عملیاتی این حملات به هسته مرکزی قدرت در جمهوری اسلامی رو نشون میده. خود مراد ویسی هم از استودیوی دیگر ما در واشنگتن به ما پیوسته. گزارش بسیار مفصلی است. مراد، خودت که داشتی مرور می‌کردی چه چیزی برات جلب توجه کرد؟ چقدر فراتر از انتظارها بود به نظرت عملیات در ایران و چه موفقیت‌ها و احیانا ناکامی‌هایی داشتن؟ من موقعی که داشتم این رو تهیه می‌کردم، خب از یه زاویه کلی هم داشتم نگاه می‌کردم. جمهوری اسلامی از اون نظام‌هایی که در اون چهره‌ها مهمتر از نهادهان و خب 52 تا از افراد کلیدی نظام حذف شدن، عمدتاً فرمانده‌های سپاه، و این مقامات در 3 حوزه بودن: در حوزه‌های ساختار سیاسی حکومتی، ساختار نظامی و ساختار سرکوب. یعنی در 3 حوزه اصلی جمهوری اسلامی این افراد مهم کشته شدند. 52 نفرن که جمهوری اسلامی با اونها شناخته میشد. خیلی از چهره‌های کلیدی دیگه الان نیستن. خامنه‌ای نیست، شمخانی نیست، لاریجانی نیست، خطیب نیست، فرمانده بسیج نیست، فرمانده اطلاعات سپاه نیست، سلیمانی دیگه نیست، باقری نیست، رشید نیست. خیلی از چهره‌ها نیستن. این یه نکته. نکته دوم اینه که فقط چهره‌ها نیست. با این چهره‌ها که کشته شدن 10 تا نهاد اصلی حکومتی به شدت آسیب دیدن. فرض کنیم بگیم چهره‌ها مهم نیست، نهادها مهمه. 10 تا نهاد آسیب دیدن. رهبری آسیب دیده. رهبر قبلی کشته شده، رهبر بعدی هنوز کسی ندیده اون رو. غیر از رهبری، شورای عالی امنیت ملی، دبیر قبلی و دبیر فعلیش کشته شدن، یعنی شمخانی و لاریجانی. شورای دفاع که تشکیل داده بودن که جنگ رو اداره بکنه در همون روز اول منهدم شد. ستاد کل نیروهای مسلح تا حالا 2 تا رئیس ستاد کل کشته شده، 2 تا فرمانده قرارگاه خاتم کشته شده، 2 تا فرمانده کل سپاه کشته شده و رؤسای 3 تا سرویس اطلاعاتی هم کشته شدن. یعنی 2 تا رئیس اطلاعات سپاه کشته شده، وزیر اطلاعات و تعدادی زیادی از مدیرانش کشته شدن، رئیس و جانشین اطلاعات سپاه کشته شده و وزیر دفاع هم کشته شده. یعنی 10 تا نهاد اصلی، نهادها هم آسیب دیدن. من موقعی که اینها رو میذارم کنار هم میگم ترکیبی از چهره‌های کلیدی حذف شدن و 10 تا نهاد اصلی هم آسیب دیدن. چه بر اساس افراد نگاه کنیم، چه بر اساس نهادها، موقعیت جمهوری اسلامی به شدت شکننده شد. در خود گزارش هم اشاره کردی که سپاه پاسداران به آستانه از هم پاشیدن رسیده. چه چیزی به نظرت باعث شد که کاملا از هم نپاشه؟ فکر میکنم که یک اقلیتی به هر حال پشت سر حکومتن، اکثریت مردم اونها رو نمیخوان و با اسلحه‌ای که در دست حکومت کماکان به سمت مردم شلیک میکنه. من اعتقادم اینه جمهوری اسلامی به سمت سرنگونی بینه با این ضرباتی که بهش خورده. مثالی میخوام بزنم که این رو روشن بکنه که چرا فرو نپاشیده.
در فیلم‌های قرون وسطایی موقعی که به در یک قلعه حمله میکنن و در بسته است، سربازا یه چوب بلندی رو بلند میکنن به عنوان دشکوب میکوبن به در. ممکنه 30 ضربه بزنن بعد بشکنه. آیا این به این معناست که اون 29 ضربه قبلی بیخود بوده؟ نه، اون 29 ضربه قبلی ضعیف کرده در رو، در اثر ضربه 30 شکسته. شاید ما الان در مرحله نمیدونم 20م 25م 28م، من نمیدونم، این رو نمیخوام ارزش گذاری کنم، ولی میخوام بگم جمهوری اسلامی به چنین وضعی رسیده در اثر تعداد زیادی از مقامات که کشته شدن و نهادهاش آسیب دیده، به شدت شکننده شده. من توصیفی که براش دارم و میتونه با هر ضربه دیگه‌ای بشکنه. شاید الان در ضربه 25م 26م 23م و شاید اصلا یه ضربه مونده بود که بشکنه. شاید مثلا اگر قالیباف هم حذف میشد و ترامپ متوقف نمیکرد و شاید اصلا اون حملات شب گذشته اگر انجام میشد و آشفتگی اقتصادی ایجاد میکرد، شاید این اتفاق میافتاد. من تعبیری که حتی دارم اینه که چرا جمهوری اسلامی پذیرفت، به رغم تا 24 ساعت قبلش میگفت من آتش بس رو نمیپذیرم چون فرصت تجدید قوا به دشمن میده، چرا نظرش عوض شد؟ چون نگران بود اگر نیروگاه‌ها، پل‌ها و پالایشگاه هدف قرار بگیرن، یک آشفتگی اقتصادی در سراسر کشور به وجود بیاد. به همین دلیل عقب رفت. در مسائل نظامی یک اصلی هست، میگن مرز ایستادن هر کسی رو شدت تهدید طرف مقابل رو تعیین میکنه. چون ترامپ شدت تهدید رو برد بالا، به نظرم جمهوری اسلامی جا زد. هر سیستمی طبیعتاً بالاخره در یک جای میشکنه، یا به توصیف شما اون در هم بالاخره هر دری یک جای میشکنه، ولی همون که تا اون مرحله 28م اون در سر جاش بمونه، بالاخره نشون میده که 28 مرحله رو میتونه تحمل بکنه. چقدر به نظرتون با فرامرزی کردن جنگ، کشاندن هزینه به کشورهای منطقه، به تجارت جهانی، با کارت‌های محدودی که جمهوری اسلامی داشت، چقدر از نقطه نظر استراتژیک به نظرتون خوب بازی کرد که تونست تا همینجا دووم بیاره؟ به نظرم استراتژی دیوونه بازی رو که ادامه داد، به لحاظ تاکتیکی ممکنه موفق شده باشه، ولی به لحاظ راهبردی وضعیت رو به ضرر خودش کرد. دقیقاً مثل صدام حسین. صدام حسین تاکتیکی موقعیت‌های خوبی برای خودش خلق می‌کرد، ولی به لحاظ راهبردی خودش رو به سرنگونی نزدیک کرد. اینی که الان جمهوری اسلامی این همه فرماندهش کشته شدن و مهمترین تغییری که در محیطش رخ داده، 6 کشور شورای همکاری خلیج فارس دیگه الان باش مماشات نمی‌کنن، دیگه الان دشمنشن، دیگه از دبی نمیتونه برای دور زدن تحریم‌ها استفاده میکنه، نمیتونه برای صرافی‌ها استفاده کنه، نمیتونه برای شرکت‌های پوششی استفاده کنه. به لحاظ راهبردی جمهوری اسلامی وضعیت خودش رو بدتر کرد در مسیر سرنگونی، ولی به لحاظ تاکتیکی فعلا زمان خریده برای خودش. ممنونم از تو. مراد ویسی از استودیو دیگر ما در واشنگتن دی سی. رویترز با اشاره به آتش‌بس به نقل از یک مقام جمهوری اسلامی میگه شاید ایران تنگه هرمز رو روز پنجشنبه یا جمعه بازگشایی کنه. بر اساس گزارش رویترز این بازگشایی محدود و با هماهنگی نیروهای نظامی جمهوری اسلامی برای تمامی شناورها خواهد بود. همزمان عمان میگه عبور کشتی‌ها از این آبراهی بین‌المللی باید بدون دریافت هزینه انجام بشه. خبرنگارمون اردوان روزبه از وزارت خارجه در واشنگتن با ماست. اردوان، هنوز تردیدها و ابهامات زیادی وجود داره در مورد کم و کیف باز شدن تنگه هرمز. خب اجازه بده دقیقاً بریم سراغ نقشه و ببینیم اون چیزی که دیروز در بحث آتش‌بس مطرح شد که قیمت نفت رو یک باره در بعضی بازارها یک باره تا 20% کاهش داشت و قطعاً نفتی مثل نفت در واقع تگزاس رو از $112 رسوند به $92. حالا ببینیم که دقیقاً توی زمین بازی چیه اوضاع. پیش از این کاخ سفید اعلام کرده بود هیچ نوع پیش‌شرطی در ارتباط باز بودن تنگه هرمز قبول نخواهد کرد، حتی مسئله عوارض رو. بگذارید به این مسئله اشاره بکنم که از صبح که مسئله عبور کشتی‌ها مطرح شده به نظر میرسه اوضاع چندان ساده هم جلو نرفته. تعداد کشتی‌ها که تونستن عبور کنن تعداد بسیار کمی بودن. حالا خبرها داره میگه که حتی کشتی‌های نفتکش هم امکان عبور رو پیدا نکردن. مسئله مهمی که با شروع هستن اینه که هنوز جمهوری اسلامی نظارت کامل رو برای عبور کشتی‌ها داره انجام میده. سرعت بازرسی یا سرعت اجازه دادن برای عبور بسیار پایین هستش و بسیاری از رسانه‌ها اشاره میکنن که مسئله پرداخت عوارض که در بعضی موارد به نقل از گاردین میگه که یه چیزی حدود
$2 میلیون برای هر کشتی داره تعریف میشه، نحوه پرداختون حتی اگر شرکتی مایل به پرداخت باشن روشن نیست. جمهوری اسلامی تحت تحریم‌های ایالات متحده آمریکا و تحریم‌های بین‌المللی در نتیجه پولی نمیشه اون منتقل کرد. گفته میشه جمهوری اسلامی پیشنهاد انتقال از طریق رمز ارزها رو داده، ولی این مسئله هنوز به قوت خودش باقیه که چنین کاری از نظر قوانین بین‌المللی غیر ممکن محسوب میشه. از طرف دیگه روس‌ها نقل میکنن که آمادگی اینو در واقع این نکته رو مطرح کردن که بمب اتمی برای جمهوری اسلامی میتونه همین تنگه هرمز باشه. اونها با اشاره به این که جمهوری اسلامی میتونه از فرصت طلایی برای گرفتن امتیازهای لازم با نگه داشتن این تنگه استفاده بکنه، در عمل به نوعی چراغ سبز رو به جمهوری اسلامی دادن. اشاره دیگری بکنم در ارتباط با دیگر کشتی در حال حاضر، پیش از این جنگ روزانه بین 100 تا 130 کشتی باری و نفتکش از این تنگه عبور می‌کردند که این عدد که امروز ما داریم راجعش صحبت می‌کنیم بسیار عدد پایینی هستش و به نظر میرسه که زمان بسیار زیادی خواهد برد برای اینکه بخواد دوباره به وضعیت عادی برگرده. دیهیل در آمریکا تاکید میکنه که شرایط موجود اصلا نمیتونه شرایطی باشه که با سرعت خیلی بالا دوباره این تنگه به پیش از جنگ برگرده و بخواد در شرایط قرار بگیره که همه چیز اتفاق بیفته. حالا برای بسیاری این مسئله اهمیتش رو بار دیگه بیشتر داره نشون میده که تنگه هرمز اهمیتش بر بازار انرژی و نفت فراتر از اون چیزی که حتی تصور می شده و بحران‌های مختلفی رو در ظرف همین مدت 40 روزه ایجاد کرده. بعضی از رسانه‌ها نظیر CNBC تاکید میکنه که بازار مواد غذایی و مواد اولیه در اروپا تحت تاثیر زیادی قرار گرفته. البته در ایالات متحده آمریکا بیشتر مسئله سوخت و بنزین تحت تاثیر قرار گرفته، اما در اروپا حالا نمود بیشتری داره. باید اشاره بکنم از طرف دیگه ایالات متحده آمریکا هم چندان از وضعیت موجود خوشحال نیستش. پیش از این مطرح شده بود که مسئله باز بودن این تنگه همکاری اتحادیه اروپا و دولت‌های عضو ناتو رو میطلبه و اونا این همکاری کافی رو نکردن. حالا گزارش حاکی از این هستش که این وضعیت موجود به ناخرسندی ایالات متحده آمریکا بوده، گویا اینکه ما به خاطر داریم که کشورهای اروپایی حاضر به هیچ نوع همکاری با ایالات متحده آمریکا در کنترل وضعیت خلیج فارس و تنگه هرمز نکردن، به خصوص اسپانیا و فرانسه که موجب نارضایتی ترامپ شده بود که به دفعات در محافل خصوصی و عمومی همینو مطرح کرده. اما اشاره دیگری از گاردین بکنم که بریتانیا تمایلی به ورود و درگیری نداره. گاردین تاکید میکنه که بریتانیا تلاش خودش رو خواهد کرد که تمرکز بر روی حفظ امنیت در این تنگه بذاره و نه ورود به جنگ. بار دیگه این بحث مطرح میشه که به نظر میسه ایالات متحده آمریکا در کنار اسرائیل به تنهایی باید عملیات رو دست بگیره. ممنونم از تو اردوان روزبه از وزارت خارجه آمریکا. قبل از پایان برنامه فرصت کوتاهی داریم تا تصاویر زنده رو ببینیم از آسمان بیروت، جایی که همچنان شاهد بمباران ارتش اسرائیل هست. در ساعت گذشته عباس عراقچی وزیر خارجه جمهوری اسلامی گفته شرایط آتشبس ایران و آمریکا روشن و صریحه. آمریکا باید انتخاب بکنه، یا آتشبس یا ادامه جنگ از طریق اسرائیل. نمیتونه هر دوی اونها رو داشته باشه و گفته که جهان کشتارها در لبنان رو میبینه. توپ در زمین آمریکاست و جهان نظاره‌گره که آیا به تعهداتش عمل خواهد کرد یا نه. در حین این تصاویر زنده از بیروت صدای آنچه به نظر پهپاد میاد رو هم میشنوید بر فراز آسمان بیروت. ممنونم از همراهیتون با 24 امشب.